به نام خداوند بخشنده مهربان. سلام، اینجا دکتر فازیسته و من همراه شما هستم. خب دوستان خوبم، ما برگشتیم برای پاسخ دادن به جواب یک سوال بسیار مهم و شاید بنیادین تو زمینه کنکور. ببین، فکر میکنم حداقل یک بارم که شده این سوال از خودت پرسیدی که اصلا من چرا تو این مسیر سخت هستم؟ چرا مسیر کنکور؟ چرا قراره مسیر پرچالشی مثل مسیر کنکور رو من طی کنم؟ مگه این مسیر چی داره واقعا همراه خودش؟ چرا من تو این مسیر قدم گذاشتم؟ خدای نکرده ممکنه این فکر به سرت بزنه که خب لابد من دیوونم دیگه که یک همچین مسیر پرچالشی رو میخوام طی کنم. ولی نه، خوشبختانه جوابش منفیه. شما دیوونه نیستید. اتفاقا اگر بخواید این مسیر رو درست طی کنید، شما یک انسان عاقلید. میخوایم بررسی کنیم ببینیم که چرایی که ما رو توی این مسیر نگه میداره چی میتونه باشه، چیه که ما رو میکشونه توی این مسیر و نگه میداره. آیا بچه‌ها ما داریم برای بهبود وضعیت مالیمون تلاش میکنیم توی این مسیر؟ آیا دنبال کسب وجهه اجتماعی هستیم یا نه؟ بهتره بریم یه تاریخچه مختصری از زندگی انسان رو بررسی کنیم که به جواب این سوال برسیم. خب ببینید، در گذشته‌های دور که انسان‌های نخستین محترم و البته نه چندان جذاب زندگی می‌کردن، ببین خبری نه از ریاضی بود، نه از فلسفه بود، نه از نجوم بود. علوم مختلف، هنر، اینا اساساً شکل نگرفته بود و بشر اصلا از این موضوع چیزی نمیدونست. ببین بنده خداها 4 تا تیکه بر کارشون رو راه مینداخت، واقعا نیازی نداشتن به این چیزا. اما چه زندگی که همون شکلی نمود. قرار نبود که اون انسان الالعبد با همون فرمون بره جلو و هیچ تغییری در زندگیش رخ نده. زمان که گذشت بچه‌ها، نیازهای بشر تغییر کرد. ابزار شکل گرفتن، دانش ایجاد شد و اصلا فرم شاید زندگی انسان هزاران درجه تغییر کرد. بچه‌ها به زمانی رسید که دانش یک کالای لوکس حساب میشد و دانشمند یک شخص با ارزش. چرا لوکس بود؟ چون هر کسی واقعا نمیتونست دانش رو بجوید و اصلا بره دنبال دانش. مخصوص بچه‌های بالا بود که البته بعداً خدا رو شکر به بچه‌های پایینم رسید. پس ببین، دانش بچه‌ها چیزی بوده که در گذر زمان خودش رو در دل بشریت، در دل تاریخ انسان جا کرده. یعنی ما اگر به حافظه تاریخیمون رجوع کنیم، میبینیم که یک بخشی از وجود ما دانش و دانش اندوزیه. ببین، خود دانش یک ارزش عزیز من و ما نمیتونیم ازش بگذریم. ما وظیفه حفظ ارزش ها رو داریم. ممکنه خندت بگیر، اصلا این حرف برات مهم نباشه، بگی که چی؟ چون دانش ارزشه و من وظیفه حفظ ارزش ها رو دارم، پس باید برم کنکور بدم. ببین، بذار دقیق تر برات توضیح بدم. اوکی، من میام میپذیرم که تو اصلا کاری نداری که دانش ارزشه و اصلا حفظ ارزش و اولویت هزارمت هم نیست. اوکی، مشکل نداره. من یه جور دیگه به این سوال تو جواب میدم. خوب بهم گوش کن. ببین، الان نوع زیست و زندگی در جامعه امروزی رو اگر بری نگاه کنی، میبینی که تو حوزه‌های مختلف رقابت خیلی شدید شده. خیلی شدید. تو هر حوزه‌ای که شما دست بذارید، کسانی قبل از شما وارد اون حوزه شدن، بسیار تخصصی کار کردن و برای اینکه تو بتونی حرفی برای در واقع زدن داشته باشی، حرفی داشته باشی برای گفتن، ناچاری الزاماً تخصصی کار کنی. تو حوزه‌ای که برمیداری باید متخصص بشی، باید حرفه‌ای کار کنید بچه‌ها، وگرنه شما از رقابتی که الان شکل گرفته حذف میشید. ببین، کسانی که دنبال تخصص توی یک حرفه خاص نمیرن و حرفه‌ای نمیشن، بچه‌ها به ناچار توی موقعیت‌های قرار میگیرن که شاید واقعا اون موقعیت رو دوست ندارن و به ناچار از سر اجباری که توی اون موقعیت ایفای نقش میکنن. پس ببین،
بازم تاکید میکنم نوع زندگی جامعه امروزی، بشری که در جامعه امروز زندگی میکنه یه جورایی فراگیری دانش رو الزام آور میکنه. یعنی بخوام ترجمه کنم حرفمو چی میشه؟ چون کارا تخصصی شده ما نیاز داریم که متخصص بشیم در یک زمین. پس بچه‌ها بی برو برگرد شما باید این مسیر رو طی کنید. ببین دارم راجع به افراد نرمال یک جامعه صحبت میکنم. یه سریا هستن که شاید جزء 4% و خورده قضیهشون با ما متفاوته. من راجع به اونا بحث نمیکنم. من راجع به یک انسان نرمال مثل خودم، مثل خودت دارم صحبت میکنم که نیاز داره بچه خودش رو به یک تخصصی برسونه. همیشه ببینید وقتی آدم میخواد یک مسیر درستی رو طی کنه یه سری مقاومت ها میاد سراغش. مغزش یا حتی اطرافیانش، حتی کسایی که شهامت لازم و جسارت کافی رو ندارن، یه سری در واقع میشه گفت شبهه، یه سری چجور براتون بگم، یه سری موضوعات رو مطرح میکنن که شما رو به شک میندازه. خب مثلا اینجا نگاه کن، خودت یا یک نفر دیگه از خارج ممکنه برگرده به تو چی بگه اصلا کی گفته همه باید درس بخونن؟ مگه درس خوندن همه چیه؟ خب واقعیتش بچه اینه که آدم وقتی این سوالو میشنوه سکوت میکنه. درسته، کی گفته همه باید درس بخونن؟ هیچکی نگفته همه باید درس بخونن. حالا البته ما داریم حدیثی که طلب علم بر هر مرد و زن واجبه. حالا ما میگیم که اوکی آقا اصلا قرار نیست همه درس بخونن و درس خوندن هم همه چی نیست. بله اینم قبول میکنیم. اما بچه ها خوب نگاه کنید، ببینید نزار فریبتون بدن. آیا این جمله برای توه؟ آیا درس خوندن همه چی تو نیست؟ آیا راه دیگه ای داری؟ حواست باشه. بچه ها خیلی وقتا این حرفو کسی میزنه که خودش هیچ مهارتی نداره، هیچ موفقیت خاصی توی زندگیش نداشته، کار خاصی نکرده. از اون ور برید نگاه کنید، پیدا کنید نمونه هایی که چقدر موفق بودن، هم تو زمینه تحصیل و هم مهارت هایی که در کنار اون یاد گرفتن. پس بچه ها فرار نکنید. مغز شما این حرف رو میزنه که شما رو بکشه بیرون از اون چالش سختی که میدونه باید تجربه کنید. شما نمیتونید از خودتون فرار کنید. 1 سال 2 سال با این حرفا خودتو گول بزنید، آخرش چی کار میکنی؟ ببین تا کجا از خودت فرار میکنی. پس حواست باشه به این موضوع. هر چیزی که میشنوید و بچه ها سریع باور نکنید. خداوند به ما یک ویژگی بسیار بسیار جذاب داده و اونم فکر کردنه. وقتی یه حرفی میشنوید راجبش اول فکر کنید. مثلا اون داره برای تو تجویز میشه اون حرف یا نه، شاید اصلا حرف درستیه ولی برای تو غلطه. بچه توانایی به چالش کشیدن شنیده هاتون رو داشته باشید. اما بچه موضوع دوم که موضوع مهمی هم هست اتفاقا. ببین ممکنه به واسطه این بخوای خودتو فریب بدی و باز هم از این مسیر سخت فاصله بگیری و بگی آقا اصلا من نمیخوام. اونم چیه؟ اینه که درس خوندن رو مساوی پولدار شدن بدونی و بگی که نه از کجا معلوم من این مسیر سخت رو برم آخرش پولدار میشم یا نه. ببین عزیزم، اولا ما مثال هایی داریم که ثابت میکنه درس خوندن برای پولدار شدن نیست. خب تو الان یه نگاه بنداز به کسایی که رتبه برتر میشن، واقعا چند درصدشون نیاز دارن، نیاز مالی دارن و به خاطر پوله که دارن درس میخونن؟ یه ذره فکر کنید بهش. از رتبه برتر میبینن اصلا شاید نیاز مالی براشون یه شوخیه واقعا، ولی درس میخونن. پس یه چیز دیگه پشت این درس خوندن هست. بچه درس خوندن، من ابتدای بحث به شما گفتم کلاً دانشگاه مسیر آکادمیک میتونه گزینه مناسبی باشه برای چی؟ برای ورود حرفه‌ای شما، ورود تخصصی شما به یک حوزه. شما وقتی تخصص داشته باشید در یک حوزه و خب
خلاقیت رو در کنار کارتون داشته باشید بچه‌ها، واقعا پول دنبالش میاد. ماها همه برای امرار معاش بچه‌ها نیاز داریم به پول و زندگی واقعا هزینه داره. این دغدغه شما دغدغه درستی، اما مقایستون مقایسه غلطی که شما بیاید بگید درس خوندن مساویس با پولدار شدن. حالا چون مشخص نیست من درس بخونم پولدار میشم یا نه، پس کلا درس نمیخونم. از این ور بهش نگاه کنید، تو درس میخونی که متخصص بشی تو یک زمینی که اون تخصصه برای تو پول بسازه. بچه‌ها اصلا نگاه کنید، این دید رو از ذهنتون دور کنید بچه‌ها. این دنیا واقعا دنیای فراوانیه. خداوند زیر دستش کم نداره برای بخشیدن. هر چقدر ببخشه باز کم نمیاد واقعا. شما به این فکر کنید و این باور قلبیتون بشه که روزی شما به شما میرسه. حالا تو بحث درس خوندن دیگه نیاید اینو قاطیش کنید که این بشه یک دلیلی برای اینکه من درس نخونم. و بعد بچه‌ها یه چیزی من بهتون تذکر بدم، خواهش میکنم اگر مصداق این حرف من تویی حواستو جمع کن. ببین تو ممکنه کسی باشی که درس خوندن تنها و تنها و تنها گزینه روی میزته. ممکنه کسی باشی که اگر درس نخونی این جامعه لهت کنه. نذار که جامعه لهت کنه. مسئولیت زندگیت رو بپذیر و از خدا کمک بخواید انشاءالله که بچه نهایتا اون حالتی پیش بیاد که باب میلتونه و واقعا به وجد میاردتون. و به عنوان تمرین عملی این جلسه کاری که ازتون میخوام، ببین مرسی که تا الان ویدیو رو دیدی، ولی این کار رو انجام ندی این کار ناقصه. کارتو تموم کن، کارتو درست انجام بده. یه برگه بردار، نمیخوام از خودت بپرسی. یک برگه بردار، یک مدادم بردار، مداد، خودکار، هر وسیله‌ای که به واسطه اون میتونی بنویسی بردار، روی برگه بنویس. خودتو چی خطاب میکنی؟ خودتو کی صدا میزنی؟ خب با همون اسم خودتو صدا بزن. بنویس مثلا مریم خانم، مثلا بنویس چه میدونم هر چی که خودتو صدا میزنی. بنویس برای خودت، بنویس که آیا راهی هست که درس نخونی؟ خودتو خطاب قرار بده و این پرسش رو از خودت داشته باش. آیا راهی هست که درس نخونی؟ و دقیقاً بهش فکر کن. جواب سوال رو بنویس. خب و ببین واقعاً آیا راهی هست که درس نخونی؟ اگه نیست و اگه این تنها راهته، پس بسم الله، مسیر هست و کسی هست که به تو یاری برسونه و استارتی که خودت باید بزنی و بری جلو. به امید خدا که موفق میشید. من براتون از صمیم قلبم آرزوی موفقیت دارم و میبینمتون. یادتون نره سابسکرایب و لایک رو حتما داشته باشید و معرفی کنید منو به دوستاتون، به کسایی که میدونید محتوا به دردشون میخوره. اگر دیدی که حرفای من به دردت نمیخوره، من توصیه میکنم که پای صحبتام نشین و تایم تو بذار برای کارهای دیگه، ولی برای قضاوت زوده. میتونی یک مدتی با من باشی که ببینی چه خبره. براتون آرزوی موفقیت دارم و به خدای بسیار بزرگ و مهربان میسپارمتون. خدا نگهدار.